رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیش رو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. من 38 سال دارم و آقای مهندس 45 سال داره. مهندس مردی بسیار خوشتیپ با موهای پرپشت و جوگندمی. منم شیوا هستم و دکتر قلب و عروق. تعریف از خودم نباشه، من هم هیچی از ایشون کم ندارم. 9 سال پیش ازدواج کردم. من دیگه آخرای سال تحصیلی پزشکیم بود که با فرهاد همون آقای مهندس آشنا شدم. اونم مهندس نقشه برداری راه و ساختمان بود و خیلی هم به سختی تونستم این رابطه عشقی رو بپذیرم. دلیلش هم این بود که مادر و پدرم به من یه درسی از زندگیشون داده بودن که من هیچ تمایلی به عشق و این حرفا نداشتم. بعد از خودکشی مادرم تصمیم گرفته بودم که با هیچ مردی دست دوستی ندم. مادرم عاشق پدرم بوده و بابام هم مرد خوشگذرون و مادرم که حریف پدرم نمیشه دست به این کار فجی میزنه. اینم بگم طی زندگی که با فرهاد داشتم گاهی که با هم حرفمون میشد میگفت شیوا مامانت روانی بوده که خودکشی کرده بوده، اینو اینجا داشته باشید. من از 10 سالگی از داشتن مادر محروم بودم. متاسفانه داستان زندگیمو برای فرهاد گفته بودم. فرهاد همیشه سعی میکرد منو دلداری بده تا اینکه قبول کردم بعد از 4-5 سال دوستی ازدواج کنیم. من در بیمارستان شاغل بودم، دکتر بیمارستانی بسیار معتبر بودم. فرهاد هم با شراکت با مردی به اسم آقا نصرت شرکت بزرگی زده بودن. ما پس از چند سال صاحب یه پسر به اسم علی شدیم. تولدهای همدیگر رو جشن می‌گرفتیم و خلاصی زندگی روتین و عالی داشتیم. فرهاد هم خیلی منو دوست داشت. یه روز به من زنگ زد و گفت شیوا عزیزم، همسر شریکم آقا نصرت حالش بد شده و من گفتم بیارنش خدمت شما. می‌خواستم خواهش کنم شما بررسی ویژه کنی. گفتم فرهاد جان من به تمام مریضام ویژه اهمیت میدم، باشه تشریف بیارن. دیدم یه خانم جوان و زیبا رو روی برانکارد آوردن. دیدم بله خانم آقا نصرت معروف هستن. از آزمایشات و اکو فهمیدم نازی خانم گرفتگی قلبی دارن و نیاز به جراحی دارن. ما هم با گروه پزشکی کوتاهی نکردیم و سریع اتاق عمل رو برای ایشون آماده کردیم و از خطر مرگ نجاتش دادیم. البته این وظیفه ما بود. فرهاد و نصرت هم خیلی خوشحال اومدن بیمارستان و از ما تشکر کردن. آقا نصرت از خوشحالی به من گفت شیوا خانم من میخوام تو این بیمارستان سهام داشته باشم. من هم با رئیس بیمارستان صحبت کردم و قبول شد. آقا فرهاد و نصرت جز سهامداران بیمارستان شدن. خانم نازی به سلامتی خوب شدن و یه شب فرهاد اومد و گفت شیوا برای پنجشنبه تولد نازی خانومه، دعوت کردن، یه هدیه عالی بگیر بریم تولد. قبول کردم. نازی خانم یه دختر 20 ساله داشت و یه پسر 8 ساله و همسال علی من. خلاصه پنجشنبه شد و من هدیه بسیار خوبی گرفتم و رفتیم توی حیاتشون. باغ بزرگی بود و جشن رو هم توی باغشون یعنی حیات گرفته بودن. نازی خانم خیلی استقبال کردن، پذیرایی کردن و همه چیز عالی پیش میرفت. من که منتظر دختر نازی خانم شریک شوهرم بودم دیدم یه دختر بلوند که وسط جمعیت نشسته گاهی سرک میکشه و نگاهی میکنه و برمیگرده. خلاص نازی خانم اومد و دیدم اون دختر خانم رو به زور وسط مهمونا آورده و گفت ایشون خانم دکتر شیوا و اینم دنیا دختر من. دیدم دنیا خانم با یه اکراه خاص دست دادن و یه تشکر زوری کردن و مجدد پیش دوستاش رفت و گاهی میدیدم منو نشونه میگیره و اشاره میکنه. فکر کردم خیالاتی شدم. برای خدافزی هم به اجبار مامانش اومد و خدافزی سنگینی کرد. خدایی نفهمیدم چرا. از اون شب گذشت دیدم شوهرم مهندس یه شبایی رو دیر میاد. پرسیدم فرهاد جان چرا انقدر دیر میای؟ گفت راست شیوا کارمون توی شرکت خیلی زیاد شده. منم قبول کردم. بعضی شب‌ها هم زنگ میزد و میگفت شیوا شرکت میمونم. خب اینم هم بگم هفته یه بار میرفتیم به خونه مادر شوهرم سر میزدیم. مدتی گذشت هرچی به فرهاد میگفتم بریم پیش مامانت بهانه می آورد. یه روز از سر کارم رفتم پیش مامان لیلا که همون مادر شوهرم بود. دیدم خیلی ناراحت و مریض احواله. گفت دیگه نمیایید به من سر بزنید. اشاره کرد به فرهاد که چرا تنها میاد. خیلی تعجب کردم. تنها؟ به فرهاد گفتم عزیزم شما چرا تنها میری پیش مامان لیلا؟ گفت شیوا وقت ندارم، این روزها سرم شلوغ شده. باور کنین تمام رفتارهاش عوض شده بود. درست مثل اینکه تعهدی به کس دیگه ای داشت. یه شب رفتم توی ماشینشو که یه عکسی بیارم دیدم نیست. رفتم در صندوق
عقب ماشین رو باز کردم، کمی گشتم، عکس نبود، ولی یه موبایل که پنهان شده بود پیدا کردم. زدم بازش کردم، دیدم به به چه خبره، عکس لختی دنیا خانم روی صفحه موبایلش افتاده. باز کردم و دیدم وای، قول و قرار ازدواج و عروسی. خدایا چرا؟ خیلی حالم بد شد. چند تا اسکرین شات گرفتم توی موبایلم و اومدم تو خونه. داشتم میمردم. فرهاد گفت شیوا خوبی؟ گفتم نه، دارم تموم میکنم. آخه من زندگیمو خیلی دوست داشتم. مگه فرهاد چی کم داشت؟ هیچی نگفتم. گفتم تو بیمارستان هم حالم بد شد. چیز مهمی نیست. برای کار زیاده. یک هفته گذشت، من به روی خودم نیاوردم. یکی از همکارام دکتر ماما بود. یه روز اومد گفت شیوا، امروز دختر آقا نصرت اومده بود پیش من برای چکاپ. گفتم چرا؟ گفت آزمایش دادم، عصری اومد دیدم حامله است. خیلی دوباره حالم بد شد و فشارم اومد پایین و به فرهاد خبر دادن اومد. گفت عزیزم چرا آخه مریض شدی؟ خلاصه اون روز هم گذشت و فردا دیدم منشی وقت داده و مریضای زیادی دارم. یکی از این مریضها دختر آقا نصرت بود، دنیا. جا خوردم. وقتی اومد بهش گفتم دنیا جون اینجا چی کار میکنی؟ گفت خانم دکتر حامله‌ام، اومدم چکاپ قلب بکنم. منم معاینش کردم و گفتم به سلامتی. شما ازدواج کردی؟ گفت نه، من با یک مرد متأهل دوست شدم و خیلی دوستش دارم. بهم قول ازدواج داده ولی از ترس خانومش نمیتونه به قولش عمل کنه. من که تا حدودی متوجه داستان شده بودم، خودمو زدم به اون راه و گفتم به سلامتی. چند ماهتونه؟ گفت 3 ماهم. گفتم بهش گفتی؟ گفت نه، میترسم. اومدم از شما کمک بگیرم. راستش من از وقاحت این زن داشتم از عصبانیت میمردم. گفتم دنیا جون برو از مادرت کمک بگیر. بعدش فهمیدم این بچه از شوهرم بوده و تمام فکرام درست بوده. از شوهرم طلاق گرفتم و با اینکه ناراضی بود به زور منو طلاق داد و به زور حضانت علی رو ازش گرفتم و دیگه نذاشتم زیاد با علی ارتباط داشته باشه. اونم از لج من با دنیا ازدواج کرد ولی هیچ وقت زندگی خوبی نداشتن و همیشه در آرزوی برگشتن به من بود. ولی حیف که دیگه خیلی دیر بود. اگر می‌خواهید زندگی شادی داشته باشید، آن را به یک هدف گره بزنید، نه افراد یا چیزها. تا داستان بعدی همراه رادیو ممنوعه بمونید.